بیا تا گل برافشانیم و می در ساغر اندازیم، فلک را سقف بشکافیم و طرح نو در اندازیم. اگر غم لشکر انگیزد که خون عاشقان ریزد، من و ساقی به هم سازیم و بنیادش براندازیم. دوستان نهایت عزیز، هموطنان گرامی و ارجمند، بیننده و شنونده عزیز، یک کهکشان سلام، درود و مهر نثار هر یکتان باد. امیدوارم که در هر کجای از این دنیا زندگی مونید، وقتشون خوش باشه، دلشون شاد باشه، جانشون جور باشه، دلایشون پر از خوشی ها و ذهنشون آرام باشه. دوستان عزیز، از دریچه چینل یوتیوبی عباس و معصومه انشالله از این به بعد در خدمت خواهیم بود. امروز قرار است که مو امی چینل خود خدمت شما دوستان عزیز، قومای نهایت گرامی، فامیل های بسیار بسیار محترم و ارجمند به معرفی بگیریم. پیش از اینکه زیاد پر حرفی کنم درباره چینل زیاد سره بگیم گپ بزنم، معصومه خود یک معرفی داشت یا قدر شما بنده یک سلام علیک داشت، یک سلام علیکی کنه، خود یک معرفی هم کنه، باز بخیر آردیم امی جسته دیگه. چند لحظه در خدمت شما بودی و در مورد چینل و کارهای چینل و که کدام برنامه ها رو در چینل پیش ببری باز قدر شما هستی. سلام دوستای عزیز، هر جایی که هستین خوش و جور باشین. خوش آمدین به برنامه امروزی غزنوی و معصومه. دوستان عزیز، همونطور که معصومه خود معرفی کرد، نام خانم از ماست معصومه اکبری، نام خود ماست عباس غزنوی. دیگه مو صد دل یک را از جایی که خیلی زیاد در گذشتم شوق داشتی و همینطور خود من علاقمند کار سوشال میدیا در مجموع کار رسانه‌ای بودم. دیگه یک مدت زیاد بود امریکمی شو روز تیر شد و ماه آماد و سالات تیر شد، دی فرصت مساعد نشد تا یکی بخیر مو تصمیم کلی کردی دل خود جمع کردی که بیت که یک چینل جور کنی که از امی طریق هم دی چینل قد دوستا، قد خانواده، قد فامیلا در تمام دنیا در ارتباط باشیم. مو برنامه جور کنی، دوستا فرصت داشتن برنامه مو بینگردن، سر برنامه نقد کنه، نظر بده، پیشنهاد کنه، انتقاد کنه که بدونش اگر برنامه‌ای که جور میشه ممکنه چالش‌های خود داشته باشه، ممکنه اشتباهات خود داشته باشه، کمکاسای خود، بدون شک هر برنامه داره، هیچ برنامه‌ای 100% از ابتدا از اول حرفه‌ای نخواد بود نیه. مو هم کوشش نی که برنامه خود را جور کنی، در یوتیوب نشر کنی و شما مگه وقت داشتین برنامه رو بینگرنین چیز مگه نامش سابسکرایب مگه سابسکرایب کین، دیگه زنگوله رو مگه شور بدین، هم زنگولهش رو هم شور بدین، لایک کین. اگر برنامه خیلی خوش شما مورد پسند شما بود، میتونید قد دوستای خم شریکید و از طریق دیدگاه ها و نظریات خود در کامنت ها، نظریاتی که شما میدین سر هر نظر شما فکر خواهد کردی و سر هر نظر شما انشالله نظریاتی سازنده و مثبت شما را یگان برنامه خواهد گرفتی و از این بعد از این طریق در خدمت شما دوستا خواهد بودیم. دیگه اینال دوستا اگه اجازه باشد ما در خود در مورد هدف از این چینل کم اگری شما تره بگیم. البته یک معذرت خواهی رو باید پیش کنم که مو زندگی چند منطقه‌ای داشته، گاهی در کابل بوده، مثلا گاهی در اطرافای غزنی زندگی کرده، گاهی در شهر بوده، گاهی در قریه. ممکن است که زبون مو یک کمگری زیادتر باز وقتا ادبی شه یا چه آذرگی شه، گرچه مو خودم خیلی دوست داره که در لهجه شیرین آذرگی خودش مطرح بگی. همین لهجه رو واقعا خیلی خودم دوست دارم، خانمم واقعا لهجه شیرین آذرگی خیلی دوست داره و خوب سوچه آذرگی بلده. درجه یک آذرگی میگه که امزو آذرگی که بعضی از مردم خودم هم باز لغاتایش شاید نفهمم، خودم میفهمم که خیلی لغاتای نغز و خیلی لغاتای پخته در بین زبون آذرگی هست. خب دوستا از مطلب دور نریم که هدف از
ایجاد از چینل ایه که مو برنامه‌های فرهنگی بخششون جور کنیم، برنامه‌های ادبی جور کنیم، برنامه‌های تفریحی جور کنی و همینطور بعضی برنامه‌های هنری داشته باشی. بعضی از برنامه‌های سیاحتی هم انشالله در نظر هست که تا جایی که وقت داشته باشی فرصت ایجاد کنه، غیر از خانه، برو از خانه، در شهر، در اطراف شهر، در گوشه کنار، در پارک ها، ممکنه لب دریا، بعضی جاهای مختلف دیگه هم فرصت پیدا شد باز بخیر ما مثلا موری و از امونجی برنامه رو تعقیب کنیم دیگه. امیدوار هستم برنامه‌ای که مجرنی این برنامه‌ها بخشی شما قابل پسند باشه و بتونید با دیدن و تعقیب کردن از این برنامه‌های از مو لحظه های از زندگی شما خوش تر شوه و همین زندگی را که مو تجربه کردید، زندگی را که شما تجربه کردید، زندگی که دیگران در اجتماع تجربه نه، همین تشریک تجربه سبب شود که حداقل لحظه های خوبی داشته باشیم. همونطوری که مو هم باز وقتا در خانه سعی می‌کنیم نه مو برنامه یوتیوب دوستایی که یوتیوبر هستن، البته یک سلام و درود خاص خدمت دوستایی که در یوتیوب کار می‌کنن. اینا یوتیوبر هستن، یوتیوبرهای مشهور هستن و یوتیوبرها هستن که خیلی خوب مثبت فعالیت کردن، واقعا تلاش کردن، زحمت کشیدن. از تلاش و زحمت‌های هر یک از یوتیوبرهای عزیز واقعا صادقانه، صمیمانه و سپاسگزار هستیم. مسائل در تلویزیون خیلی برنامه خوب گرفته میشه. یوتیوبرهای مدرن در کانادا، یوتیوبرهای هستن در استرالیا، مثل در افغانستان، ترکیه، امریکا و جای دیگه. مثلا از هر جای یک یوتیوبر داره. خیلی خوب است یوتیوبر در حقیقت یک تنوع را در داخل یوتیوب و صفحات مجازی ایجاد کرده. اما اکثریت یوتیوبرها برنامه‌های مثبت داره، برنامه‌های آموزشی داره، گوشه کنار زندگی رو در تصویر میشه و هر کدام چی هر برنامه‌ای را که جور می‌کنن در یوتیوب میله آپلود می‌کنن. در داخل خانواده ها هم سعی می‌کنی به صورت انفرادی هم دوستا تعقیب می‌کنن. ما خودمون که به صورت فامیلی گاهی وقتا ما و خانواده‌مون پای تلویزیون میشنی و این برنامه‌هاشون میشنی ساعت‌ها وقت خیلی خوش داریم. همون خاطر ما هم خیلی شوق کردیم گفتیم خب ما میتونیم یک سهم کوچیک، یک سهم خیلی چخنه‌ای در یوتیوب بگیری و ان شاء الله که در آینده بتونی که ما هم از جمع یوتیوبرهای خوب باشیم و همین زمینه مساعد شود تا دوستا را در آینده های حالا نمی‌فهمم وقت چی وقت باشه، 2 سال بعد، 3 سال بعد، 5 سال بعد، 10 سال بعد، ان شاء الله هدف است که باز بخیر در مو شورایی که دوستا هستن نزدیک دوستای یوتیوبر بینگری با قوم‌ها و دوستا ملاقات کنی و سفرهای خوبی داشته باشیم و در جریان از این سفرها برنامه خیلی خوبی باشه شما تهیه. خدمت شما عرض کنم که شروع هر برنامه ممکنه که برای کسایی که تازه رقم از مورد چینل یوتیوب داخل میشه یا میخواد چینل جور کنه یا اولین برنامه خود میخواد ریکارد کنه یا ثبت کنه، یک حالت استرس داشته باشه یا یک حالت داشته باشه که یکم اگر هیجانی باشه، صدای آدم لرزه پیدا کنه یا مثلا دستای آدم بلرزه از مو خطابال ما خیلی راحت اون قد کاملا مثلا فکر من راحته از خاطر که زیاد چینل یوتیوب تعقیب کرده دیگه. بخوای که از مصاحب پرسان کنیم که چطور اینطور یک پیش کامرا کال کامرا دمون ثبت فکر کنم یک مقدار استرس هم ده، کم وقت شده، کم خوشحال شده یا کم نگران شده. چه خمی حالت داره فعلا؟ ما هیچ حالت هم ندارم، ما راحت نرمالم دیگه. بعد دوستامون که می باز شوقم زی چینل کرده مهمان خانه شما که باشه تنها نیلین لایک کن سابسکرایب کن. بسیار زیاد خانه آباد دوستا امی که مگه پشت هر مرد موفق یک زن موفق داشته است، از او شک وجود نداره. اینطور که آل باشه شما مگه اینطور در تمام زندگی حمایتگر پشتیبان از ما بوده. بسیاری از وقتا نظریاتش خیلی سازنده بوده، چی در داخل خانه چی در کارهای بیرون از خانه، در هر جایی که باعث شده بوده مشورت خیلی سازنده در خانه شاباد زنده باشن. چطور خیلی خوشحال میشه که از طریق چینل یوتیوب قدی دوستا قدی قوما در ارتباط باشیم، بخششون نظر بده، بخششون پیشنهاد بده، یگون نفر شما رو دعوت کنه، یگون نفر دوستا پیدا کنی مو دعوت کنی. از همین طریق یوتیوب یا صفحات مجازی اگر ما شما در ارتباط باشید دوستا چقدر احساس خوب مونی، چقدر فکر کنی از حالتی که آدم تنها یا زیادتر در خانه با خود خوش ناراحت میشه، چقدر همین برنامه نجات دهنده یا خوبه همین برنامه. اما خیلی خوشم هر کسی مینالی دوستا در جایی که هستم چینل یوتیوب را اون سعی خوش میشم من فلانی اون چه فلانی چه امروز و یعنی کار کرده اون کردم رو میگیرم
خیلی خوش میشه. مگه اونش نباشم کجا شد دیگه خوش دارم مامان خیلی غیر زام رخم باشم. میدونی شک دوستا ماسما خیلی کامور دوست داره، هموطنان خیلی دوست داره، خانوادارم خیلی دوست داره، بسیار علاقمند است، خیلی شوق داره که دوستایی که از طریق چینل یوتیوب برنامه جوړ برنامه خود پخش میکنن، خصوصا باز در منطقه، خصوصا در اطراف قریه های اطراف که مثلا نقاط از جاغوری است، ولسوالی ناور است، مالستان است، همینطور دایکنډي و باز جای دیگه زندگی قریه را به تصویر میکشه. همینطور دوستایی که در بامیان هستن، یوتیوبرهای خیلی خوبی هستن، اونا گوشه کنار زندگی قریه را به تصویر میکشن و چون ما خودمون در قریه زیاد زندگی کردیم خیلی خوش داره. تمام تصویرهایی که از قریه انعکاس پیدا میکنه، صفات مجازی، اینا برای ما خیلی خوشاینده و ممکنه برای کسایی که در قریه زندگی ده خیلی خوشایند باشه. همینطور کسایی که در قریه زندگی هم نکرده، چون قریه جای است که آرامش است، جای است که دوستی و صمیمیت و محبت و رفاقت خیلی محکم‌تر است نسبت به شهرها. در شهرها گرفتاری‌ها زیاد است، حالا مورد نمی‌تونی که در شهرها مردم ارتباطش خوب نیست، کاملا ارتباط مردم در شهرها بد نیست، ولی واقعیتش که خودمون در قریه زندگی کردیم، در قریه کچر شده، اونجا عاقل میگه یا قلا میگه یا آزرجات میگی، شما در اونجا کچر شده دیگه، خیلی هم کو سنگ و دیبوچه و کادو نمیفهم قلا و عاقل و زیوی و کشت و کار و کو کمر همه‌شه بخش آدم خیلی آشنایه و خیلی خوشاینده. واقعا من بازم تشکر می‌کنم از دوستایی که از قریه و اینجا برنامه جوړ دیگه. برنامه یوتیوبر مو سعی می یک تعداد از دوستان در اندونزی برنامه تولید کرده بودن. ما از یوتیوبرها چی در اندونزی که سریال مریال جور کرده تمنا جور ما خیلی زیاد سیل دارم. آره جو آقای بود دیگه، تمام آقای قدی فیض لالای بود. اونا برنامه خیلی خوبی در اونجا داشتن و همینطور در آخری ها یک یوتیوبر خیلی موفق دیگه، یک برادر از ما به نام جلیل سقم آره جلیل حیرانی و جلیل حیرانی که اینا رو فعلا از اندونزی متعقب منی، یک از طریق از برنامه شما مورد دیدین یا برنامه مسائل کردین، انشالله غیر از که برنامه را لایک کنین یا سابسکرایب کنین یا تعقیب کنین، شیر کنین خدمت دوستای خود. با شما واقعا تشکر می‌کنم، خیلی برنامه خوبی داشتین، برنامه سازنده‌ای داشتین، برنامه شما واقعا قابل قدر. کلگیر سیلم دیگه که سیلی کلگیر سیلم خوش دارم، کلگیر سیلم خوش میشم میگم فلانی ده اونجا خوش دارم دیگه. ما من تر دوستا قرض مشارک باشد رم بینگر نه چیز کار می چیز کار نمی امروز زندگی تر میشه دیگه. اون که جایا و ناس اونور برنامهش سیلنم خوب برنامه میلا دیگه اونر میگیرنم خوش میشم دیگه. که فرهنگ و خندی آقای اینا دوستان نگین که خانم شما رو نمیشناسه یا برنامه‌اش تعقیب نمونه دیگه. ما از طریق از این برنامه چون اولین برنامه خدمت دوست و رفیق خیلی خوبی از ما آقای جویا، ناز آقای، ناز حسنیار آقای، همینطور دوست خیلی خوب و رفیق همینطور تیدیل آقای فرهنگ و آقای مقندی آقای، خدمت از شما، از خانواده شما، از دوستای شما، از فالوورای شما سلام عرض می‌کنم. ان شاء الله که در کره هستین خوش باشین. همونطور یک کمک خبر داره که در این روزا شما درگیرین، کشکرک زیاد است. همین چند روز پیش بود به نظرم که شاوشنک میگه دیگه، شاوشنکی دلوینجان گرفته بودن، برو از خانه بود دیگه، نه برو از خانه بود، خیلی برنامه خیلی خوبی بود واقعا. یک برنامه جور کرده بودین، یک حالت را به تصویر، یک وضعیت را به تصویر کشیدین که یا یک صحنه را به تصویر کشیدین که هم افتخار برای دلوینجان و هم افتخار برای تمام دخترها است. ان شاء الله که همه پدرها و مادرها بیتنن به اندازه خودون خوب، حالا ممکنه نه به او سطح یا خیلی پر زرق و برق، و یک شکلی زمانی که در خانه دختر پیدا میشه، همونطوری که ما شما از دیدگاه باورهای دیگه خوب باور داره که در خانه‌ای که دختر شب 7 شبانه روز
نور و رحمت به او خانه نازل میشه از طرف خداوند. واقعا امر رقمیه. در خانه ای که ما میشه مسلمان میگم در خانه ای که زن دختر نباشد او خانه نه بلکه میدان جنگ خواد باشه. دیگه زن دختر اینا نعمت های بزرگی از طرف خداوند است که هدیه شده و قدر از این نعمت ها را باید دانست. علی دوستا تنها اونم نیه دیگهش فعلا در یاد ماسما نمیه که چقدر یوتیوبرهای دیگر چیز من زیادتر یوتیوبرامو در کمرک داره در جاغوری داره. کمرک والا که صدای از مول میشنوین یا برنامه شو میگیرین سلام در کل گیشمو در پگ آقل گیشمو دیگه ماسما خانم شما رو کل گیش بیخی دانه آقل آکدی قد آقل آشناش دیگه نه یک چند دانهش تو نام و چند دانهش بلدی؟ بلد کلیشون دیگه آب سویلویه و آبش شکریه آب کیه آب لرزا آب شیراغایه آب لرزایه شیراغا و آقای حسینی و آب مهدیه آب جمخانه. یعنی خلاص دوستان نگیم که چینل های شما متعقب نمونی خیلی متعقب نی خیلی هم خوش داره. هر زمانی که بیکار میشه یا وقت هر زمان که فرصت شد تلویزیون واز نیست تلویزیون سایمی واقعا برنامه خیلی خوبیه. مهمانی های رسم و رواج های ختم های قرآن مجید مردم جمع میشه سالگیره جشن توی دیگه خیلی برنامه خوبی دارین. در نظر است تو چطور برنامه جور کنی بخشی بین داکی بخشی دوستا که هم بخشی از مو راحت تر بشدم هم دستار برنامه خوشتر ما کار برنامه دستار خوشتر ما که در خانه خوب باشه بیش نپیگردم ما منتظرم زندشون که یک دفعه ما بگیرم چیز کارمونه کجا شد دیگه از ما را منتظر دستار همین که آدم از دوست و خواهم خو دورش یک از آدم میگیرنم میشه و خوش میشه. کسایی که میه در یوتیوب یا فعالیت داره در سوشل میدیا صفحات اجتماعی هر کس در یک رشته در یک بخش خاص در یک مسیری مشخص خود خو مطابق از مو فهم و درک و توان و اندازه خود خو تلاش کنه که یک برنامه جور کنه. هدف کلی اکثریت قاطع یوتیوبرها تا جایی که ما فکر کنم همه که برنامه‌ای رو که میخواد جور کنه هر برنامه‌ای رو که جور کنه هدفش این است که دیده شود از طرف مردم از طرف قوم‌ها از طرف دوستا مورد توجه قرار بگیره جایی که اصلاح کردنی نظر داده شود جایی که خوب تشویق شود. اینمی فعالین رسانه ها و صفحات مجازی است که گوشه کنار زندگی را در اطراف و اکناف از دنیا به تصویر میشه. ممکنه یک نفر آهنگ بخونه ممکنه یک یوتیوبر بیشتر برنامه‌های رقص و آواز را نشر کنه. یک تعداد از یوتیوبرها سفرهای تفریحی داشته باشه در کشورها در منطقه خود در خانه ها روابط خانواده ها را یگان موضوع را سرش بحث کنه. یگو یوتیوبر دوست داشته باشه هنرمندار تحقیق کنه یا خودش هنرمند است میخواد باشه شما آهنگ بخونه با پیانو یا با دنبوره یا با تار گیتار هر چیزی ولی وقتی که در معرض دید دوستا قرار میگیره نظریات و پیشنهادات انتقادات را کادم سعی میکنه. بعضی نظریات بسیار سازنده واقعا اکثریتش خیلی سازنده خیلی خوشایند هم است که دوستا تشویق کنه کسایی را که میخواد یک کار انجام بده یک تنوع را ایجاد کنه یک تفاوتی مثبت را در صفحات مجازی ایجاد کنه که در حقیقت بازمو تاثیرات مثبت خود در اجتماع هم داشته باشد در طیف‌های مختلف اجتماعی هم داشته باشد. در کنار از یک تعداد از دوستان نظریات خیلی منفی میده که نظریات منفی رو مو در چینل یوتیوب مینگری یک نفر میگه خب نظریات خیلی جالب داره زیاد نیاز نیست کارم تکرار کنه. منتها ما باور میسته که هر نظری که آدم میده هر چیزی که میگه انتقاد کنه پیشنهاد میده نظریات میده دقیقاً اونمو جمله و کلمات که نشان میده یا نوشته بیانگر شخصیت و اخلاق و کاراکتر هر فرد میشه. امیدوار است که کسایی که در صفحات مجازی فعالیت میکنن چینل یوتیوب درن
قبلا فعالیت کردن، سالها زحمت کشیدن. خانه آباد دست در نکنه، تنوع ایجاد کرده، لحظه های زندگی رو برای دیگران خوشایند ساخته. قابل قدر، قابل تشویق. از کلگیش از تک تکش یک جهان تشکر می‌کنم. از این طریقه که برنامه از مورم دید، برنامه مسائل کنه و مورم خوش آمد بگه در خانواده چینل یوتیوب. مو خو وقت بدون کدام روی دراستی خما و مردم خود متنای خود در کجایی که خیلی دوست داریم. آره، در سر دنیا است، خداوند نگاه کنه جانش جور داشته باشه. این صفات مجازی علمی دوستای فعالیت من، کسی با قلم، کسی با هنر، کسی با سخن، کسی با یک عملکرد مثبت، اینا همون تجربه های است که با هم دیگه شریک میشه و دوباره نشر میشه، پخش میشه، یاد میگیرن، در عمل پیاده میشه، اصلاحات در نهایت به وجود میاد و همینطور کم کم جامعه اسلام میشه. البته در بود منفیش همین مسئله هست که می‌دونستم که بود منفی این مسئله دیگه روز به روز کمتر شود تا بتونیم در کجای کسی یک جامعه سالم و سازنده داشته باشیم. اولین برنامه من بود، به خاطر اینکه خیلی زیاد طولانی نشه، بخش شما دوستان عزیز هم زیاد خسته کن نشوه. این زمینجی باز هم در آخر برنامه بخش کلی شما احترام خوره، سلام خوره تقدیم مونید در هر کجای کسی، در هر کجای کسی، سر کارین، پشت اشترینگ موترین، در آقلایشون شاو روزه، در هر حالتی که هستین خوش باشین. انشالله وقتشون خوشی سپری شود، آرام باشین، ذهنشون آرام باشه، دلهایشون شاد باشه، وقتشون خیلی خوش باشه. خوشحال شده که با اولین برنامه خود در خدمت دوستا بودی و خدا رو شکر ما کو از وقت قدر استرس نداشتم، وقتی که قد کمره قبلا یگان جای عادت داشتم دیگه. موسم قدر خوب بود، خیلی زیاد تره نگفت، ما زیاد گپ زدم، ولی باز ما فکر میکردیم که وقت داشته باشه یگان لرزه مزه کنه، هواش لرزه کنه، دیدیم که نه دیگه. محترمه معظمه مکرمه هم راحت است، هیچ کدام مشکل نداره دیگه. از بعد ان شاء الله دوستا سهم زیادتر خود گرفت. موضوع ما در گفت یگان موضوع را که موضوع خانوادگی بود، موضوع اجتماعی بود، سر موضوع رو باز کردیم. باز مثلا ان شاء الله زیاد قدر شما صحبت نم، باز هم شما منتظر نظریات شما، انتقاد شما، پیشنهادهای سازنده و خوب و مثبت شما هستید. حتما برنامه رو دیدین، نظریات خود نوشته کن، برنامه را خوش شما لایک کن، نظر بدین، زنگولش رم دین. اگر قد دوستای شریک دینم قد دوستای شریک ما بخش شما انشالله اطمینان میدیم که ما مصمم از چینل در خدمت شما خواهد بودی و برنامه خیلی خوب و سرگرم کننده، برنامه‌ای که شما از هر کجای کسی منده بودین یا در جای کار بودین یا در یک جای دیگه بودین، وقت داشتین پای تلویزیون شدین، اگر این برنامه رو تعقیب کنین حتما مطمئن هستم که برنامه را تعقیب خواهد کنین و برنامه خوبی خواهد بود و کوشش اینه که لحظه‌ای با شما است، چند لحظه‌ای بخش شما خوش تر شود و ما هم در کنار شما احساس خوشی دیگه. زیاد وقت شما رو نمیگیری، در هر کجای کسی شما را به خدای پاک و مهربان میسپاریم تا برنامه بعد و تا درودی دیگر. بدرود. خداحافظ.